محترم جناب رئیس، خانم‌ها و جنابان، با حکومت جمهوری آذربایجان و سازمان ملل متحد برای معمار نوازی و در سطح بلند برگزار نمودن چهارمین امروزه سپاسگزارم. در 5 سال اخیر ما پیوسته شاهد سال و ماه‌های گرمترین در تمام دوره‌های مشاهده ها گشته ایستادیم. طبق گزارش کارشناسان سال 2024 نیز همچون سال گرمترین ثبت شد. وابسته به این ما را ضرور است که تلاش و عملهای خود را جهت حل مشکلات اقلیمی به مراتب زیاد کنیم. حاضرین گرامی، ما در اساس استراتژی رشد اقتصادی سبز خود نیت داریم که تا سال 2032 استحصال از انرژی را در کشور پوره از حساب منبع‌های تجدید شونده برآمده تا سال 2037 تاجیکستان را به کشوری سبز تبدیل دهیم. امروز علاقه 98% برق ما از حساب هیدروانرژتیکا یعنی انرژی سبز استحصال می شود و حصه تاجیکستان با کمترین نشانداد حجم پرتوهای گازهای گلخانه‌ای ما را در جهان در جای 130 قرار داده است. نقطه مهم دیگری می‌خواهم که توجه شما را به آن جلب نمایم مسئله پیوستگی زیچ آب و اقلیم می باشد. باعث خوشنودی است که در کاپ 29 اعلامیه آب برای عمل در ساحه اقلیم قبول می گردد. وابسته به این ما را ضرور است که به مسئله آبشوی با صورت پیریخ‌ها که در نتیجه پیامدهای تغییر اقلیم صورت می گیرد توجه مخصوص ظاهر نماییم. در این راستا با تشبث تاجیکستان مجمع عمومی سازمان ملل سال 2025 را سال حفظ پیریخ‌ها اعلام کرد. مطابق این قطعنامه روز جهانی پیریخ‌ها معین گردیده در نزد سازمان ملل بنیاد اعتماد حفظ پیریخ‌ها تأسیس داده شد. تاجیکستان حصه خود را در این بنیاد گذاشته از همه شریکان نیز دعوت به عمل می‌آورد که این اقدام را دستگیری کنند. همچنین در اساس این قطعنامه ماه می سال آینده در دوشنبه گذرانیدن کنفرانس بین المللی سطح بلند عاید به حفظ پیریخ‌ها به نظر گرفته شده است. در ادامه این موضوع با تشبث تاجیکستان و فرانسه از جانب مجمع عمومی سازمان ملل سالهای 2025 2034 همچون 10 ساله عمل برای دستگیری علم‌های یخشناسی اعلام گردید. با در نظر داشته اهمیت مسائل مذکور پیشنهاد می‌نمایم که با سرپرستی سازمان جهانی آب و هواشناسی و در همکاری با دیگر شریکان رشد در شهر دوشنبه مرکزی هم آهنگسازی منطقوی عاید به یخشناسی تأسیس داده شود. از توجهتان سپاسگزارم.